آلو همه رقم سرده چه بینم شما یه داریم؟ من کارتون جیبی نداشت چی بیجیم آقا 142 103 سموسه پیتزایی چنده؟ همه 150. گرفتم دیگه من جلو قشنگه سبزه مشکی خوشگلاشو بردارم. مشکی بیس همین سفید هستی نه نه اولش راه داره ترشی و زیتون امساله بفرمایید آقا چه باریه 19 80 10 13 15 دو زرده درشت زرده خدا برکت بده این 60% نقد میشه خود 40% باشه 905 28 اگه روزنیسی پس بفرمایید خوش آمدید خوش اومدید اینجوری بگی برسان گرامی رئیس شنوندگان محترم میتونیم شما عزیزان می‌شنیم مقداری تشنه این دیزاین نشده آقای ایزدی لطفاً به طرف ستاد جمع ممنوع آقا جنابه باید سمت راست میره عقب نمیگه داره کمر
بفرما خانم آقا داداشا خوشیگیرا ورزشکارا معتادا پراج سوارا بیکن سوارا جنگیا برنگیا سلمان بیاد کنار دوره روزانی پروتستان جان بله برازه نامید شعله زرد نه یه دونه حلیم الان میدم قابل نداره مهمون هم باشی عجب بفرما خوش اومدید بفرما سوهان کره‌ای داریم سوهان گزی داریم کیلو 380 گزیش هم بیا مقدار پوشاک در محوطه نمایشگاه پیدا شده مقدار پوشاک در محوطه نمایشگاه پیدا شده از سابقا خوشبختی به خلایت سپاس جمعی رانده برزه نماید مهمون هم چرا گفتم شد؟ گفتم چرا؟ درد مفصلی درد زانو کمر و درد جسمی هم خیلی کیلو چند؟ شطور کیلوش 580 اینی که بهم قبلش دادی؟ درست 500 جا دیگه بیا این البته داغ بشه خوشمزه نمیشه مثل غذا الان فعلا ادویه نزن زیتون سبز تارم حراج شده داخل منزل خب حتما آب جوشیده سرد شده و نمک بفهم خدمت شما